قسمت قبلی با هم یاد گرفتیم چجوری زولبیا درست کنیم. من مریم ابراهیمی هستم و امروز قراره با هم دیگه یه بامیه فوق‌العاده ترد و خوشمزه درست کنیم. بریم که مواد اولیه رو ببینیم. برای درست کردن شربتبار یا شهد زولبیا یک قابلمه نسبتاً کوچیک رو روی یک شعله نسبتاً بزرگ قرار میدیم. یک پیمانه آب داخل قابلمه میریزیم. 2 پیمانه شکر هم بهش اضافه میکنیم. اجازه میدیم تا با شعله کم شروع به جوشیدن بکنه و شکر شروع به حل شدن بکنه. دقت کنید که اصلا بهش قاشق نمیزنیم و شهد رو هم نمیزنیم. زمانی که شروع به جوشیدن کرد و تقریبا بیشتر شکر حل شد، به اندازه 1/3 قاشق چایخوری جوهر لیمو بهش اضافه میکنیم و با یک قاشق چوبی خیلی آروم طوری که شهد به دیوارهای قابلمه مالیده نشه اون رو هم میزنیم. حالا 3 تا دونه هل رو میشکنیم و به شهد اضافه میکنیم. 2 قاشق غذاخوری زعفران دم کرده رو هم اضافه میکنیم. دقت کنید که حرارت باید کم باشه و شهدتون جوش ریز بزنه. 1.5 قاشق غذاخوری گلوکوز هم اضافه میکنیم. 3 قاشق غذاخوری گلاب هم اضافه میکنیم و اجازه میدیم تا 15 دقیقه شهد بجوشه و غلیظ بشه. غلظت شهد بامیه خیلی مهمه و باید از عسل یکم رقیق تر باشه تا بامیه هاتون کریسپی بمونن و نرم نشن. تا زمانی که شهد داره میجوشه 2-3 بار با قلمویی که با آب لیمو ترش تازه آغشته کردیم دیواره های قابلمه رو پاک میکنیم که اگر شکرکی هست داخل قابلمه نریزه و باعث شکرک تمام شهد نشه. بعد از 15 دقیقه شهد رو میون 2 تا انگشتمون تست میکنیم. اگر کش اومد آماده هست و کنارش میذاریم. برای درست کردن خمیر بامیه قابلمه رو روی حرارت متوسط قرار میدیم. 1 پیمانه آب رو داخل قابلمه میریزیم. 50 گرم کره رو بهش اضافه میکنیم. 1 قاشق غذاخوری از شربتبار رو هم اضافه میکنیم. یکم هم میزنیم تا کره زودتر آب بشه قبل از اینکه آبمون تبخیر بشه. زمانی که جوش ریز زد همه آرد الک شده رو یکباره اضافه میکنیم و تون مخلوط میکنیم. حالا باید 10 دقیقه خمیر رو روی حرارت ملایم داغ بزنیم. یعنی هی خمیر رو باز میکنیم با لیسک و جمعش میکنیم مثل فیلم. زمانی که داغ زدن تموم شد خمیر رو به ظرف همزن منتقل میکنیم و اجازه میدیم تا از حرارت بیفته و ولرم بشه. زمانی که خمیر ولرم شد تخم مرغ اول رو روی اون میشکنیم و 1/2 قاشق چایخوری وانیل هم اضافه میکنیم و حسابی هم میزنیم تا خمیرمون کاملا یک دست بشه. حالا تخم مرغ دوم رو میشکنیم و حسابی مخلوط میکنیم. غلظت خمیر بامیه خیلی مهمه. پس تخم مرغ سوم رو جداگونه توی ظرفی میشکنیم و کم کم به خمیر اضافه میکنیم تا به غلظت مناسب برسیم. من از تخم مرغ سوم نصفش رو اضافه کردم و کافی بود و به غلظت دلخواهم رسیدم. غلظت مناسب طوری هستش که نه خیلی سفت باشه و نه خیلی شل باشه و شره کنه. در آخر به اندازه 1/2 قاشق چایخوری بیکینگ پودر به خمیر بامیه اضافه میکنیم. ما نیاز به ماسوره بامیه داریم که داخل قیف ضخیم قرارش میدیم و خمیر رو به قیف منتقل میکنیم. حالا داخل یه تابه بزرگ به ارتفاع 3 سانتیمتر روغن میریزیم و همونطور که دیدید با قیچی چرب شده به هر اندازه‌ای که خواستیم بامیه ها رو برش میزنیم و داخل روغن قرار میدیم. دقت کنید که روغن نباید روی حرارت باشه.
حتما فضا برای 2 برابر شدن حجم بامیه ها در نظر میگیریم و بعد تابه رو روی حرارت متوسط رو به کم قرار میدیم تا داغ بشه. بامیه ها باید آروم آروم شروع به سرخ شدن کنن تا داخلشون هم کامل بپزه و خام نمونه. زمانی که پف کردن و یکم طلایی شدن خیلی آروم هم میزنیم تا پفشون از بین نره. همونطور که میبینین بامیه ها کاملا طلایی و سرخ شدن. حالا از تابه خارج میکنیم و داخل شربت خنک میندازیم و مخلوط میکنیم و بعد داخل صافی قرار میدیم تا شهد اضافهش خارج بشه. بامیه های ما آماده شد. روی این بامیه ها کاملا ترده و کریسپیه و داخلشون هم نرم و به اندازه کافی شهد داره. امیدوارم که از این رسیپی خوشتون اومده باشه و برای ماه رمضان ازش استفاده کنید.